دوستان سلام، به کانال موزه معصومیت خوش اومدید. دیدید وقتی یه مشکلی پیش میاد یکی مثل قهرمان میخواد به داد همه برسه؟ اصلا به عواقبش فکر نمیکنه که مبادا برای خودش یا کار و کاسبی و هنر و شغلش اتفاق بدی بیفته. امروز میخوایم راجع به یکی از این انسانهای خوب صحبت کنیم. ما تو کانالمون 2 موزه داریم. امروز یکی از این موزه هامون رو که اسمش موزه معصومیت رو افتتاح میکنیم. اولین عضو افتخاریش رو بهتون تقدیم میکنیم. اصلا میخوایم از محسن بگیم که چاوشیش خوبه. اسم این ویدیو عشق عمومی آقای خاص محسن چاوشی. از اونجایی که محسن چاوشی اصالتا کرده، با لهجه کردی از یکی از مرزهای شمال غربی بعد از عبور از کنار کولبران بی‌پناه بریم به طرف خوزستان و کارون و در انتهای مسیر هم تشنه لب برسیم به خرمشهر بی‌آب. اونجا بچه‌ای به دنیا میاد، یه کردیزاده، یه خرمشهری با عشق. منتها این عشق شخصی نیست. از اون عشقایی که شاملو میگفت، عشق عمومی و درد مشترکش. چاوشی کسی که به بی‌عدالتی‌های اجتماعی و سیاسی گردن خم نمی‌کنه. به بهای همیشه غمگین موندن برای همیشه در غم هموطنانش شریک میشه. براش فرقی نمی‌کنه پلاسکو وسط تهرانه یا که زلزله تو بندرعباس. چی میگفت احمد شاملو الف بام داده خسته؟ اشک رازی است، لبخند رازی است، عشق رازی است. اشک آن شب لبخند عشقم بود. قصه نیستم که بگویی، نغمه نیستم که بخوانی، صدا نیستم که بشنوی، یا چیزی چنان که ببینی یا چیزی چنان که بدانی. من درد مشترکم، مرا فریاد کن. از قضا این شیربچه کرد خرمشهری خواننده میشه و درد مشترک رو تو هر کجای ایران که باشه بدون هیچ ترس و واهمه‌ای فریاد میزنه، چرا که اون به انسانیت پایبنده و دربند رفیق. به کلمه رفیق دقت کنید. محسن چاوشی شاعر این بار کلمه رفیق رو تو سریال عاشقانه شهرزاد که یک عاشقانه بسیار زیبای انسانیست رو با ترانه کجایی با قلم خودش معنی میکنه. اول فضا و شرایط موجود تو جامعه رو بیان میکنه. بعد از اون در موقع انتظار خودش از رفیق رو به این شکل بیان میکنه. دوستان در اینجا بعد از شما عذرخواهی کنیم به این دلیل که یوتیوب اجازه پخش ترانه ها و موسیقی رو به ما نمیده و مجبوریم از حافظه شما استفاده کنیم. از حافظه صوتی و گوش شما استفاده کنیم. شما این ترانه رو تصور کنید، ادامه ماجرا رو به ما بسپارید. یه پاییز زرد و زمستون سرد و یه زندون تنگ و یه زخم قشنگ و غم جمعه عصر و غریبی حسر و یه دنیا سوال و تو سینم گذاشتی، جهانی دروغ و یه دنیا غروب و یه درد عمیق و یه تیزی تیغ و یه قلب مریض و یه آه غلیظ و یه دنیا محال و تو سینم گذاشتی. رفیقم کجایی؟ دقیقاً کجایی؟ کجایی تو بی من؟ تو بی من کجایی؟ چاوشی در ابتدای ترانه از بهار و سرسبزی نمیگه. خدای نکرده به اون 10% قشر مرفع جامعهمون بر نخوره. اینجا از فصول دائمی و سخت 90% ما ایرانی ها یعنی پاییز و زمستون حرف میزنه. زندون، زخم، جمعه، غریبی به معنای بیکسی، جهانی پر دروغ و قلب و دلتنگی و مریضی و در نهایت آه غلیظ که تا نفرین هم میشه معنیش کرد. بعد میگه رفیقم کجایی؟ خودش میپرسه و سالها بعد با کمک‌هایی که به صورت مستقیم و غیر مستقیم که در ادامه ویدیو به صورت مفصل بهش میپردازیم رفاقت خودش رو به مردم ثابت میکنه. بعد میگه همه جا رو گشتم، کجایی عزیزم؟ بیا رگامو تو خونت بریزم. بیا رو تو رو کن، منو زیر و رو کن. بیا زخمامو یه جوری رفو کن. عزیزم کجایی؟ دقیقاً کجایی؟ کجایی تو بی من؟ تو بی من کجایی؟ محسن چاوشی و طرفداراش سالها بعد با اعمالشون واسطه شدند برای کار خیر. پل مورد اطمینان مستحکمی شدند واسه کمک کردن به مردم درمونده جامعهمون. بیشترین مصرعی که تو این ترانه مورد تمسخر شاعرنماها قرار گرفت این جمله بود که بیا تا رگامو تو خونت بریزم. فهمیدن و تفسیرش کار سختی نبود. میگه حاضرم تا آخرین قطره خونم رو بدم تا نجاتت بدم. مثل برخی از شاعرنماها و به اصطلاح منتقدین شعر نیست که تا آخرین ذره حیثیتشون رو برای سکه‌ای میدن تا یه موجود یه خیر دیگر رو کله پا کنند و مردم بیکس و درمون ما رو بیکس و کارتر کنن. محسن چاوشی، نام دیگر مرد رها کننده زندونی ها. وقتی طرفداراش ازش آهنگ جدید خواستن واسهشون شرط آزاد کردن 25 زندونی رو گذاشت و بعد از جمع کردن کمک‌های طرفدارا با اونها 25 زندونی رو آزاد کرد و 24 ساعت بعد به قولش عمل کرد و ترانه جدیدش رو پخش کرد.
البته که تو روزای بی آب و آب گلالود خوزستان حمایت و ترانه خوزستان چاوشی رو فراموش نمی‌کنیم. تو این ترانه برای اینکه مسببین و مسئولین کم آبی خوزستان رو بیدار کنه، بعضی کلمات رو 3 بار تکرار میکنه. چون میدونه هیچ گوشی بدهکار بیپولی و بیابی مردم خوزستان نیست. اونجایی که حسین صفایی ترانه سرا با حنجره چاوشی فریاد میزنه: تنهای تنهای تنها، مظلوم مظلوم مظلوم، بیار بیار بیاری، خوزستان خوزستان خوزستان، بیدردا خوابیدن خوابیدن، نامردا خوابیدن خوابیدن، اما تو بیدار بیداری. ای مردم ای مردم ای مردم، بارون کو بارون کو بارون کو، ای بارون ای بارون ای بارون، کارون کو کارون کو کارون کو. از خاکت از نفتت از خونت، شب دستش رنگینه رنگینه، ای غازی ای غازی ای غازی، شب جرمش سنگینه سنگینه. بمبارون بمبارون بمبارون، تیاره تیاره تیاره، نارنجک نارنجک نارنجک، خمپاره خمپاره خمپاره. این ظلم وقتی که زالوها تو جیب این مردم میلودن، وقتی که خیلی از این مردم بی پول بی پول بی پولن. ای غازی مردم چی میگن؟ آبادی آبادی آبادی. ای غازی این مردم چی میخوان؟ آزادی آزادی آزادی. جانارا جانارا جانارا، خوزستان تنهای تنها شد، خوزستان از اشک این مردم دریا شد دریا شد دریا شد. ای غازی مردم چی میگن؟ آبادی آبادی آبادی. ای غازی این مردم چی میخوان؟ آزادی آزادی آزادی. تو این ترانه تاریخ معاصر خوزستان مرور میشه، از جنگ و رود کارون گرفته تا فقر و بی‌آبی خوزستان. همه کنایه ها به آدرسش ارسال میشه، ولی از اونجایی که مسئولین امر گوش شنوایی ندارن، حتی اگه به گواه تاریخ ادبیات و سینما پشتی 3 بار هم در بزنه، گوش هیچ مسئولی بدهکار نیست و دری باز نمیشه و بسته پستی سفارشی ما به صاحب عزا، یعنی مردم شریف ایران، عودت داده میشه. صدای محسن چاوشی تو فیلم سنتوری خدابیامرز داریوش مهرجویی رو به یاد بیارید. رفیق من سنگ صبور غمها، به دیدنم بیا که خیلی تنها. فهم چه حالی دارم. تلفیق صدای سنتور کامکار، چاوشی و یک زخم به چرک نشسته در تاریخ ایران. مواد مخدر و اعتیاد و تباهی جوانها و از هم پاشیده شدن خانواده ها. تنها طلایی که سالهاست نصیب مردم عادی ایران شده، همون مثلث طلایی معروف بین ایران و پاکستان و افغانستانه. یعنی مثلث طلایی بزرگ کشت و قاچاق مواد مخدر، تجارتی که سود میلیارد دلاریش تو جیب برخی و دودش هم به چشم و ریه اکثر مردم ما میره. آلبوم سنتوری برای خیلیا خانمان سوزودن اعتیاد رو به تصویر میکشه، حتی اگه متاسفانه سازنده فیلم سنتوری داریوش مهرجویی سر به تنش نباشه. عیدی امسال محسن چاوشی به ملت غمزدمون رو توی یک پست اینستاگرامی چاوشی با هم مرور کنیم. در آستانه فرارسیدن نوروز باستانی و توأم با گره‌های کور اقتصادی، شاهد آن هستیم که واژه انسانیت بار دیگر توسط هموطنان همیشه یاورمان به زیبایی معنا شده است. از همین رو مفتخریم به آگاهیتان برسانیم که مجموع کمک‌های مردمی که تا این لحظه منجر به آزادی 1916 زندانی جرایم غیرعمد، تامین هزینه درمان 2333 بیمار، تامین دیه 78 زندانی محکوم به اعدام، تامین کمک هزینه 64 مسکن و اهدای 3700 بسته ارزاق شده است. در این بین با راه اندازی جمعیت حیدر و با حمایت سخاوتمندانه مردم شریف ایران، پروژه‌های آبرسانی به مناطق محروم سیستان و بلوچستان، تأسیس کلینیک سیار دندانپزشکی حیدر، توزیع غذا در میان کارتون خواب‌ها، فقرا و اهدای اسباب بازی به 1500 یتیم به سرانجام رسیدند. شما هموطنان عزیز بانی هزاران لبخند بوده اید. لبخند خدا نثار دلهایتان بود. در مورد این پست اینستاگرامی صادقانه بگم، تو 10 سال گذشته خبری به این خوبی رو یادم نمیاد. البته آمارهای نادرست رسانه‌ها و مطبوعات دولتی کشور رو در نظر نمیگیریم، چون اونها از ایران تصویری از تکی از بهشت رو به ما نشون میدن و ما تو حرارت جهنم مشغول دست و پا زدن با پیش و پا افتاده ترین مسائل حقوق شهروندی اون هستیم. درسته همه اینها توسط جمعی از مردم عزیز و خیرمون جمع‌آوری شده، ولی اینها فراموش نکنیم که ما مگه چند نفر انسان قابل اعتماد
مثل محسن چاوشی و علی دایی میشناسیم؟ مسلماً کم. یکی مثل علی دایی که حتی برای جمع‌آوری کمک‌های مردمی برای زلزله زده‌ها به صورت رسمی توسط برخی مراجع حساب‌های مالیش مورد بررسی و خودش هم مورد بازخواست قرار گرفت. کاری که این آدم‌ها برای مردم کشورشون انجام میدن کار کوچیکی نیست. با تهمت‌هایی که به دایی زده شد، اون را از فوتبال دور کردند. دایی ضرر نکرد، ولی میتونست مثل قبل جوان‌های زیادی رو مثل کریم انصاری‌فر و مهدی طارمی به فوتبال ایران و اروپا معرفی کنه. مورد دیگه این که روزگاری خواننده‌ای داشتیم که برخی بهش میگفتن بد صدا. فرامرز آصف رو میگیم. خواننده‌ای با صدای خاص، انرژیک و سبک منحصر به فردش. بد جوری کوبیدیمش. ولی یادمون رفت که اون یکی از قهرمان‌های پرش طول آسیا بوده و تا همین چند سال پیش رکورد دست نخورده‌ای داشت و میتونست سالها جوان‌ها و قهرمان‌های زیادی رو پرورش بده و ایران رو تو آسیا و دنیا به افتخار ورزشی برسونه. به جای افتخار کردن به ایرانی بودن این قهرمان‌ها، راجع به ایدئولوژی فکری اونا بحث می‌کنیم و اونها رو محجورتر می‌کنیم. درست مثل همین محسن چاوشی عزیز. تو یوتیوب که اسم محسن چاوشی رو سرچ می‌کنیم، به ویدیوهایی با تیترهای شرم‌آور روبرو میشیم. اینکه میتونه زنده بخونه یا نه، صداشو تغییر میده یا نه. تو بدترین حالت میتونید بهش گوش ندید. سلیقه‌ایه، ولی متأسفانه خیلی از این خواننده‌ها رو با این تهمت‌ها زدن. مثلا سیاوش قمیشی. چند نسل از ما خاطراتمون با قمیشی‌ها شکل گرفته و اهمیتی هم نداره که قمیشی زنده بخونه یا پلی بک. مهم اینه که خاطرات ما با صدای قمیشی‌ها، داریوش‌ها، هایده‌ها و چاوشی‌ها زنده است. دارنده‌های این افکار پوسیده و چرک یادشون نبود که با این انگی که به این انسان‌های خاص میزنیم نمیتونه تواناییشون تو موسیقی و ورزش و عرصه‌های دیگر رو زیر سوال ببره. و در هر صورت هستن مخاطبین و هموطنانی که توانایی‌ها و نیت خیر اونها رو درک میکنند و به اونها احترام میگذارند. به آمار عجیبی که از کمک‌های گروه محسن چاوشی منتشر شده دقت کنید. به عناوین مختلف کمک‌های متفاوتی به بخشی از جامعه شده. اگه اعداد سرتیتر این کمک‌ها رو با هم جمع کنیم میشه تقریبا 10,000 مورد. هر شخصی، اما زندونی و بیمار و غیره که به اونها کمک شده، حداقل 400 نفر فامیل و دوست نزدیک داره که معمولا هم همینطوره، چون تو عروسی‌ها و جشنامون به طور میانگین 400-500 نفر مهمون دعوت میکنیم. اگه این آدم‌ها و نزدیکاشون این کمک‌ها رو از نزدیک لمس و حس کردن، پس 10,000 مورد کمک رو ضرب در 400 بکنیم تا تأثیر مستقیم روی افراد نزدیک اون آدم‌ها رو در بیاریم که میشه تقریباً 4 میلیون نفر و با توجه به جمعیت حداقل 80 میلیون نفری ایران میشه تقریباً 5% جمعیت کل ایران. این آمار شگفت‌انگیزه و این کمک‌ها مردمی و نه دولتی. مثل همیشه دولت‌ها و وظایف انجام نشدهشون رو ندیده میگیریم. ما اگه 20 تا خیر مثل گروه محسن چاوشی داشته باشیم، به طور مستقیم و غیر مستقیم میتونیم رو زندگی 100% مردم ایران تأثیر بگذاریم. میدونیم مشکلاتمون به این زودی‌ها تمامی نداره، ولی میتونه حالمون رو خیلی بهتر کنه و میتونه ما رو از این افسردگی عمومی که جامعهمون بهش دچاره کمی دورتر کنه. تو همون دوران بچگیمون یادتونه که روز 13 به در تلویزیون یه فیلم سینمایی کارتونی پخش میکرد به اسم رابین هود. شاید قصهش از عیاران تاریخ ما برداشته شده باشه. ماجرای سمبولیک روباه دزدی که از ثروتمندا میدزدید و به بقیه حیوانات فقیر جنگل کمک میکرد. حرف ما اینه که روباه که سمبل دروغ و مکر و نیرنگ تو ادبیات جهانه، چرا باید به عنوان یک قهرمان هر سال در آخرین روز عید به صورت رسمی مورد تقدیر قرار بگیره و در ناخودآگاه کودکی ما دزدی و غارتش به عنوان کار خیر تلقی بشه؟ ولی قهرمانان و رابین هودهای وطنی بدون کجدستی و دزدی همیشه مورد تهمت و افترا قرار میگیرن. تو تلویزیون از همه دزدی‌ها و اختلاس‌ها و مسببینشون فقط چند تا حرف و نقطه، مثلا رزان یا بز اسم برده میشه. حداقل اگه جرأت اسم بردن از دزدا و زالوهای اقتصادی کشور رو نداریم، میتونیم یک روز در سال از محسن‌ها و چاوشی‌ها و علی‌ها و دایی‌ها، یعنی نمایندگان کسانی که به صورت مستقیم و غیر مستقیم باعث و بانی خیر تو کشور عزیزمون ایران میشن رو با افتخار اسم ببریم و بگیم اینها نه تنها از کسی نمیدزدند، بلکه تا پای جونشون پشت هموطنانشون ایستادن بدون چشم داشت و حق و سهم. مردم ترکیه یه اعتقاد عجیبی به ملیتشون دارن. میگن اگه برای ما مشکلی پیش بیاد، جز برادرای آذریمون هیچ کشوری به ما پناه نمیده و ما خودمون باید هوای همدیگر رو داشته باشیم و ما خودمون برای خودمون بسیم و کافی هستیم.
حالا ما ایرانی ها هم باید همینطور باشیم و تو مشکلات و گرفتاری ها و به خصوص بلاهای طبیعی و متاسفانه بلاهای غیر طبیعی که تعدادشون بیشتر از طبیعی هست به فکر هم و آدمهای ضعیفتر و کم درآمدتر از خودمون باشیم و به داد هم برسیم. تو کشوری که هیچ کس سر جای خودش نیست، ما ترجیح میدیم خوانندش خیر باشه تا اینکه دکتراش بساز و بفروش. ترجیح میدیم کریماش باقری، علیاش دایی و محسناش چاوشی باشه. آقای محسن چاوشی، مرد دوست داشتنی و خوش صدا، با افتخار به موزه معصومیت مردم ایران خوش آمدید. دنیا به کام، نامتان جاوید. دوستان، قضاوت رو به شما میسپاریم و تا یک ویدیوی دیگه به امید دیدار.